أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. چه دلبندی در این دنیا که مردار کلاغان است، چه بنشینی در این منزل که آخر جمله ویران است. تماشاگاه فرعون است، عشرتگاه نمرود است. خزینه دار قارون است، عروس آرای شیطان است. چه دلبندی در این منزل نکردی تو شیء حاصل. همه افسانه ها باطل که بازی های شیطان است. نگر در باغ و در بستان، عمارت ها و شهرستان. نظر کن سوی گورستان، تو را گویند چه فرمان است. مکن با سیم و زر کوشش، نیابی جز کفن پوشش. بکن با خیرها کوشش که دوزخ جای سوزان است. بیارن مرکبی چوبین، نه او را افسرون زین. درونی چادری غمگین، نه او را سر نه سامان است. برندت سوی گورستان، جدا از خویش و فرزندان. لبی شیرین رخی خندان، خوراکی مار و موران است. بیا ای مادری مسکین، تو بنشین بر سری بالین. دعایم را بگو آمین
که دردم را چه درمان است. بیا احمد تو زاری کن، خداوندا تو یاری کن. بکن خیر در این عالم که از تن کو هزاران است. بیا ای سعدی مسکین، دم بر خاک من بنشین. بخوان تو سوره یاسین، ثوابی او فراوان است. بیا ای سعدی مسکین، دم بر خاک من بنشین. بخوان تو سوره یاسین، ثوابی او فراوان است.